من از بچگی فانتزی داشتم اینکه یه تولد بگیرم، خانوادم توش نباشن، فقط دوستان باشن، کلا پارتی کنیم، کل شبو برقصیم تا صبح. و دقیقا بعد از 27 سال که امروزم تولدمه، دیشب انجامش دادم. من به گذشته که برمیگردم امکانات امروزی نبود، ولی خوشبختی رو بیشتر میدیدم، آرامشم بیشتر میدیدم، چون که اول که اون صداقتی که اون زمان بود امروز وجود نداره. شاید هیچ مثلا فاکتورهای خوشبختی نداشته باشم برای شخص خودم تنهایی، ولی تو اون زمان که بچه هام خوشبختن و راضین از زندگیشون، همون زمان منم خوشبختم. احساس خوشبختی میکنید؟ تقریبا 50%. تو این سنی که هستی آره. 50% احساس خوشبختی. بستگی به موقعیت هایی داره که توش قرار میگیرم دیگه. آها. شاید مثلا تو طول هفته یا ماه و سال در احساس طول خوشبختی سالهای مختلف، نمیشه گفت حتی هفته یا ماه. تو یه سال خیلی اوکی بوده اوضاع، خب تعریف خوشبختی فکر می‌کنم برای مردم اینجوریه. وقتی شرایط، یعنی در تعریف عامش اینه ظاهری، که وقتی همه چی اوکیه آدم خوشبخته، همه چی خوبه، طبق روال داره پیش میره، همه چی خوشحال کننده است. اینجوری فکر می‌کنم مردم فکر می‌کنن خوشبختی یعنی این. بعد به نظرتون خوشبختی رو شما شخصی، کار به مردم نداشته باشین، توی چی میدونی؟ طبیعتاً که خوشبختی نسبیه، یعنی مثلا ممکنه بر اساس اتفاقای یه روز باشه، حتی مثلا یه روز آدم خوشبخته یه روز نیست. به طور کلی فکر میکنم میتونست بهتر باشه، یعنی یه جورایی میتونست مثلا خیلی بیشتر. خوشبختی دارم الان، نه خیلی، متوسط به صورت نسبی، ولی میتونست خیلی بهتر باشه. خیلی چیزا مثلا به دلمون نمیموند حداقل. میتونی بگی مثلا چی تو حس خوشبختی میدونی که بهتر بشه، بهتر راضیت کنه، خوشحال‌تر مثلا باشه؟ یه جوون بالاخره تو این سن مثلا یه سری تفریحاتی که داریم الان، مثلا تفریح الان مکسیموم کافه است. یه تفریحاتی بالاخره مثلا داشته باشیم، یه آینده تضمین شده‌ای ببینیم برای خودمون، مثلا این احساس کنم یه فاکتور خیلی خوبیه برای خوشبخت بودن. فکر کنم مثلا به جای کافه یکی دوست داره بره کلاب شبانه، خیلی هیجانش مثلا فرق نمیکنه، به هر حال آزادی که باشه، خب به هر حال اون همه جوره، همه دیگه سلیقه‌ای که میره یه جای دیگه خود آره. تفریحش انجام میده. اون منظورت بود یا نه دیگه، مثلا خب اونم هست، ولی شما مثلا فرض کن، میخوام مثال بزنم، شما فرض کن مثال 1 میلیون تو جیبته، یه سری آپشن داری، مثلا 2 میلیون هم تو جیبت باشه، آپشنای بیشتری داری. اقتصاد که بهتر باشه، طبیعتا تفریحات هم سطحش بهتره. اینجوری در آخر گفتی نسبی حس خوشبختی داره. نسبتا نه زیاد، ولی حدوداً آره متوسط. تشکر. بفهم. اینو مثلا اینجوری بگیرید صحبت میخواید بکنید که بهتر ضبط بشه. خیلی ممنون که این سوالو مطرح کردید. از نقطه نظر من خوشبختی یه چیز نسبیه که ممکنه برای خیلی هم متفاوت باشه، حالا مثلا خواسته هاشون چی باشه، ولی من تو سن و سالی که هستم و چیزایی که دارم الحمدلله از نظر زندگیم، آره احساس خوشبختی نسبی میکنم، ناراضی نیستم. مشکلات داشتم، گشایشایی هم داشتم اونا رو، ولی از اینکه میگید احساس خوشبختی میکنید، نه، اونو به خاطر شرایط جامعه، به خاطری که میدونم مردم کشورم و شرایط کشورم تو موقعیت خوبی نیست، به خاطر اون احساس خوشبختی ندارم. توی اول کلامتون این بود که خب بالاخره تو این سن و سالی که هستم تلاش کردم یه چیزایی به دست آوردم. بله. از این بابت راضی هستید، ولی نگاه به اطراف میکنید میگید همسایم، برادرم، فامیلم یه خورده حالش خرابه، برای منم تاثیر آره بسیار برام مهمه و اون تاثیر گذاشته توی زندگی که من میگم نسبی به ازش راضی هستم و خدا رو شکر میکنم به خاطر داشته هام، سلامتیم، بچه های خوبم،
زندگی خوبم، ولی به خاطری که فضای جامعه، اجتماع و وضعیت کشورم خوب نیست، متاسفم که بگم روی زندگی هممون تاثیر منفی گذاشته. پس همه چی هم شخصی نیست. نه همینطوره. مثلا خانواده میگن برو درس تو بخون، یه کاری پیدا بکن، حالا چیکار بقیه داری؟ هممون تاثیر میگیریم از همدیگه و توی جامعه‌ای که هستیم وقتی حال همسایمون خوب نباشه، حال خانوادهمون خوب نباشه، حال جامعهمون خوب نباشه، تاثیرمون میذاره. تک‌خوری نمیتونیم بکنیم. پس شما حسش خوشبختی رو هم تلاش خودتون و آره یه بخشیش که دارایی شخصیه، خودتون میدونید و رضایت به واسطه خودتون. اون یه بخشیش که شخصیه، از اون بابت آره مثلا اونجوری که مثلا انتظار داشته باشم که بخوام حالا حرص زیادی بزنم، نه، به اندازه خودم سعی میکنم خوب زندگی بکنم، رضایت دارم. حالا نمیدونم نیازی به این که حالا حتما توان مالی اون چنانی هم داشته باشی نیست، به همون حد و اندازه میتونی مثلا برای خودت یه شرایط خوب و خوشبختی رو نسبی فراهم بکنی. از اون بخشش راضیم، چون بخش مهمش سلامتیه، بخش مهمش داشتن بچه‌های خوبه، داشتن خانواده خوبه. من از این بابت‌ها خوشبختانه هیچ مشکلی ندارم، ولی اون بخشش که برمیگرده به جامعه، به کشور، اتفاقاتی که داخل کشور داره میفته و ناامنی که هست، نمیدونم، و همه چیزایی که دیگه هممون میدونیم، مشکلات اقتصادی، فرهنگی، نمیدونم، اخلاقی که دیگه توی جامعه خیلی کم رنگ شده، اون بخشش خب آزاردهنده است و تاثیر میذاره تو زندگی. به هر حال خیلی ممنون از سوال خوبتون. مرسی. سپاسگزارم. نه الان اینجا که راه میریم، آره. چون منم مسیرم هم این بره، با هم میریم. خب سوالم اینه که آیا شما تو این سن و سالی که الان هستید حس خوشبختی دارید یا نه؟ اگه دوست داشتید مثلا سنتون هم بگید. خب 21 سالمه و نه حقیقتاً، چون که اسم میکنم ساده ترین چیزایی هم که شاید به عنوان یه جوون باید داشته باشم که اون احساسه رو حداقل داشته باشم، تا یه حدودی ندارم و نمیدونم. اولا انگار یه آدم 50 سال دارم زندگی میکنم که داره میگذرونه که زندگیش تموم شه. اینو نزدیک به حالا اینو کلامتون. یعنی فکر میکنید اون شور و شوق جوانی که فکر میکنید توی جوانای کشور دیگه هست توی شما نیست یا؟ آره دقیقاً همینه. کلا هر جای دنیا بودید اینجوری بود؟ نه، همون حرف اولی که گفتین، اون استانداردهایی که باید باشه که احساس خوشبختی کنم و ندارم. خب یعنی مثلا فراهم نیست. حس خوشبختی رو شما توی چی میدونید؟ حس خوشبختی تو خیلی چیزا میشه دید. من الانم نمیگم به هیچ عنوان حس خوشبختی ندارم، شاید توی لحظه‌ای اون حسا بهم دست بده، ولی به صورت موقته. این که بگم اوکی من الان واقعا حس خوشبختی میکنم، نه. من چطور بهتون بگم، مثلا به عنوان یه جوون ساده ترینش رو بخوام بگم، خب اون فراغت رو ندارم. آره. خب الان نگاه کن، شما مثلا دانشجو هست، اون فراغت منظور چی دیگه؟ میرید درستون میخونید توی دانشگاه دیگه، پیش خانواده زندگی میکنید. مسئله اینه خب ما فراغت اینقدر ساده میبینیم، فراغت اونقدر هم که میگین ساده نیست. خب این که بگین صرفا تفریح باشه، نه. چطور بهتون بگم اونو که بخوام کنار هم بچینم جمله ها رو یکم سخته، ولی نمیدونم گیج شدم به لحظه. اینجوری نیست که تو طول روز یا بعضی شبا مثلا بخوابی بگی امروز روز خوبی داشتم، من خوشبختم، مثلا حالا چه پیش خانواده خوش بگذرم. مسئله اینه که اون آخر شبه من به خاطر اون روز احساس خوشحالی داشتم. به خاطر یعنی کلا کلی در نظر میگیری؟ آره. یعنی من اینطوریم که اوکی من امروز روز خوبی داشتم، دوستامو دیدم، خانواده‌مو دیدم، یه کاری کردم که حس مفید بودم بهم داد و حس کردم آره اونی هم که باید باشم. درست. ولی اون به همون روز خلاصه میشه. مقطعیه. آره. ولی فرداش یه آخه میدونی شرایطش فراهم نیست که این حس بمونه. آره. خب شاید مثلا هر جای دیگه هم زندگی بکنی یه چالش‌هایی برات پیش بیاد که زندگی بدون دردسر و بدون چالش نیست. خب همینه دیگه.
من وسط آمریکا با بهترین زندگیم باشم باز آره میتونم این احساس رو داشته باشم، ولی نمیدونم حالا این حرفم تا چقدر درسته، ولی چی؟ افسردگی خیلی بزرگی حاکمه روی این کشور. پیر و جوونم نداره. مسئله اینجاست که انگار تو ایران اینجوری شده که تو هر چقدر تلاش میکنی بیشتر داری در جا میزنی و سر جات ثابت میشی، نمیری بالاتر، حتی نمیری بالاتر ولی ممکنه بیای پایین‌تر از شرایطی که الان هستی. آره دقیقاً این تورمه از نظر اقتصادی، چیهای دیگه اجتماعی، فرهنگی. آره مثلا مسئله اینه بابای من یه سال کار میکرد با پول یه سال خونه میساخت، من ترجیح میدم با اون یه ساله تا ارزشش نیومده پایین یه کاری کنم خوش بگذرونم باش تا اینکه نگهش دارم. آره مثلا دیگه فکر نمی‌کنی که بخوای خونه بخری، یه باغ بخری، ماشین بخری؟ نه، فقط مقطعی بری یه رستورانی که بگی غذاهای گرون. آره فرداش نشه دو برابر. خیلی عالی. به نظرتون در آینده میتونید حس خوشبختی داشته باشید؟ نمیتونم بگم اینو. من آینده رو نمیبینم، نمیتونم پیش‌گویی کنم، نمیدونم قرار داره چطور. من الان دارم کل زندگیم الان تو این سن رو خطا و آزمونه. نمیدونم دارم کارایی میکنم که نمیدونم با هم سازگار هست نیست. ولی دارم امتحان میکنم. ببینم پیش بره چی بشه. هیچ کی نمیتونه بگه فردا چه اتفاقی میفته. شما دیگه صحبتی نداری؟ نه منم واقعا صحبتی ندارم. امیدوارم که زندگی همه چی بر وفق مراد باشه و همه احساس خوشبختی کنه. ممنون. امیدوارم. مرسی. نه من که این حس رو ندارم. خوشبختی رو در آسایش، آرامش و امنیت میبینم که به نظر خودم این ستا رو ندارم. الان من در این سن 4 بچه دارم ولی بچه هامم هنوز به اون آسایش و آرامش و به اون چی نرسیدن. پس الان من انقدر در فکر سعادت و خوشبختی بچه هامم و همینطور خودمم الان هیچ گونه تأمینی ندارم. من به عنوان یک بازنشسته الان باید راحت زندگی کنم، ولی نه حتی اون حقوق بازنشستگی من الان باز همش صرف بچه هام که بیکارن بشه. اگر بچه های من سر کار بودن و حالا ازدواج داشتن و موفق بودن، آره من اون وقت احساس خوشبختی. یعنی نتیجه گیری بیشتر حس خوشبختیتون رو توی خوشبختی بچه ها میدونید، درسته؟ آره دیگه الان ما اگه اونا در آرامش و آسایش بودن، آره دیگه ما چی میخواییم اگه و خودمونم یک زندگی سربار ما هم کمتر و خودمونم یک زندگی نسبی، ولی الان نه، ما همون زندگی نسبی هم ما نداریم. یعنی اون بچه هم برن باز ما خودمون بازم زندگی بازم احساس اون آرامش ببین آرامشمون داشته باشیم، ولی متاسفانه اینقدر آرامش رو در اخبارای بد، اینقدر این اخبارای بد همش هم اقتصادی نیست. آره همش اقتصادی نیست، اقتصادی هم هست، شاید در وهله اول اقتصادیه ولی در وهله دومم ما همون از نظر روحی الان من توقع دارم که به عنوان یه بازنشسته و همینطور خانم‌های خانه‌دار چه فرق میکنه ببرن اینا رو مثل کشورهای دیگه یه تفریحاتی داشته باشیم، مسافرت ما رو ببرن. خب بالاخره 30 سال آدم زحمت کشیده بگه یه 10 سالم میخوام خوب و تفریح و دنیا رو بگردم. ولی نمیشه. خیلی ممنون. خواهش میکنم، ان شاءالله موفق باشید. آیا حس خوشبختی توی زندگی میکنید یا نه؟ بعضی وقتا، همیشه نه. چند درصد مواقع؟ 50-50. آره. بعد به چیا بستگی داره که یه حس خوشبخت توی روز داشته باشی یا نداشته باشی؟ اتفاقایی که توی روز میافته، چون معمولا اینطوری هم که خیلی اتفاقا روم تاثیر میذاره، برای همین دیگه بستگی داره تو روز چه اتفاقی برام بیفته، کی چه حرفی بزنه، چی بشه که مود اون روزم مشخص بشه. آره. پس اینکه کلی هم بگیم آیا احساس خوشبختی میشه کرد یا نه؟ آره میشه. آره. بعد اصلا خوشبختی رو شما توی چی میدونید؟ پول خیلی پول خیلی زیاد. خیلی زیاد. بعد مثلا چقدر؟
اینکه پول میخواید واقعا نیاز همه آدم هاست. آره. ولی اینکه چقدر باشه چجوریه؟ نه اینو که شوخی کردم، ولی خب به هر حال به نظر من اینکه حالت با خودت خوب باشه خیلی تاثیر داره که چقدر احساس خوشبختی کنی یا نه. وقتی حالت با خودت خوب نیست قطعاً با عوامل بیرونی هم حالت خوب نیست دیگه، احساس خوشبختی نمی‌کنی. هر چقدر خوب باشن مثلا برای خودت خوب باشن باز حال نمی‌کنی، باز حالتو خراب می‌کنی. آره دیگه. اون با خودت کنار اومده باید چیکار کنیم که آدم با خودش کنار بیاد خوب باشه؟ پذیرشتو باید ببری بالا. پذیرش. آره. پذیرشتو باید ببری بالا که یه سری چیزا هست کلاً. اینی که هستی هست دیگه. اگه میتونی تغییرش بدی باید تلاش کنی تغییرش بدی. اگه نه که باید بپذیریش. چه همه چی، موقعیت اجتماعی، خود فرد، خانواده، آره دیگه. ظاهر، تحصیلات، همه چی رو باید بپذیری. آره دیگه. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. متشکرم. دقیقاً آره، هر شود که یکی برمیگرده به تجربه‌ای که دارم و یکی این که باید ببینیم خوشبختی رو ما تو چی میبینیم. اولش سلامتیه برای خودم و خانوادم، چون همشون سالمن خدا رو شکر میکنم. بعد از اونم رفاهیات، یکی آسایش، یکی آرامش. آسایش که معمولاً با پول و این چیزا به دست میاد، آرامش هم در مقابل اینکه با خانواده و مردم چجوری رفتار بکنه. آره. شهر شیراز، جایی که من الان هستم، انتخاب دوم منه. من از شهر دیگه اومدم، خانواده‌ام پسرام اینجا نیستن، شهر دیگه هستن، ولی به خاطر آب و هوای اینجا و مردم اینجا احساس میکنم اینجا راحت‌تر از شهریه که من بودم و در کل احساس میکنم گذشته‌ای که داشتم باهاش طوری کنار اومدم که الان احساس آرامش رو دارم. آسایش نسبی هم هست به خاطر اینکه از اول به فکر این بودم که بتونم طوری زندگی بکنم که نیازمند نباشم و خدا رو شکر الان نسبتاً خوبه، ولی خب در مجموع الان اجتماع یک طوریه که همه گرفتارن. من اون گرفتاری رو زیاد ندارم، ولی اطرافیان هم میبینم که خیلی هاشون این مشکل رو دارن. بعد به نظر توی کوچه که خیابون راه میرید، اطرافیانتون، فامیل، همسایه‌ها، چهرهشونی که میبینید یه خورده باشون صحبت میکنید، اونا هم به نظرتون حس خوشبختی دارن یا نه؟ مردم بیشتر اینو میشه تو اتوبوس‌ها و مترو اینا دید. تو اونجا قیافه‌ها تقریبا خسته و عبوس و یه مقداری همچین گرفته است. یکیش به خاطر همین مسائل اجتماعی، مشکلات اجتماعی، به خصوص مسائل مالی. حالا با اینکه اینجا الان تقریبا بالای شهره، یه مقداری رفاهیات بیشتره. البته وقتی می‌بینیم از جاهای دیگه هم میان، از شهرهای دیگه و از محله‌های دیگه، ولی در نهایت اون بشاشی رو که آدم باید ببینه در اینا نمی‌بینه. ولی باز نسبت به شهرهای دیگه شیراز یه مقداری باز خوشحال‌ترن مردمش و سعی میکنن به روز زندگی کنن. مخصوصا که من دارم میبینم بیشتر فست فودها و رستوران‌ها پره، نه به خاطر اینکه وضع خوبی دارن، میخوان خوب راحت و همچین شاد زندگی کنن نسبت به شهرهای دیگه. خوشبختی خب به سن ساله، یعنی تو هر سنی فاکتورهای خوشبختی با سن سالهای دیگه اون خیلی متفاوته. شاید الان تو سن من خوشبختیم چیزیه که به بچه هام وصل هست. یعنی اگه فرزندان من همه چیزشون روتین باشه، خوشبخت باشن، شاد باشن، شاید اصلا من مثلا به شخصه شاید هیچ مثلا فاکتورهای خوشبختی نداشته باشم برای شخص خودم تنهایی، ولی تو اون زمان که بچه هام خوشبختن و راضین از زندگیشون، همون زمان منم خوشبختم. تقریبا اکثر مادرای ایرانی همینن که دغدغه‌شون همینه. شاید من مثلا توی بقلن گشت و گذار باشم، توی نمیدونم با بچه ها، با دوستام، با همسرم مثلا خوش باشیم، ولی لازمه که یکی از بچه های من مشکل داشته باشن
ولی اون خوشبختی کامل نمیشه. فقط گروه خوشبختی من به خوشبختی بچه هم. خب خودتون چی؟ حالا بچه‌ها که الان مثلا دقیقه حالا یه کور درس و بعدم ازدواج و بعدش حالا میرن. خب الان رفتن. رفتن. الان بچه‌های من یه پسر دارم یه دختر، دوتاشون ازدواج کردن، صاحب خونه و زندگی هستن، همسر خوب خدا رو شکر دارن، ولی بالاخره نگاه زندگی پستی و بلندی خودشو داره. بله، مثلا به فرض اگه یه روز من زنگ زدم یکیشون مثلا از اون روز ناراضی باشن، از چه میدونم گرفتاری مالی داشته باشن یا چیزی دیگه، اون روز برای من واقعا سخته، خیلی سخته. توی بهترین حال خودتون و همسرتون و کلا همه چی باشه بازم انگار در گروه خوشبختی بچه هم هست. پس خوشبختی رو شما توی بچه ها خوشبختی فرزندانم. بله. خیلی ممنون. خواهش میکنم. انشالله که شما هم موفق باشین. زنده نسبیه دیگه، نه به هر حال یه بعضی وقتا بعضی وقتا نه. روزانه توی هفته بستگی داره به میزان استرس و اضطرابی که آدم در طول روز داره دیگه. بعد حس خوشبختی رو که توی زندگی حس کنید باید هم آرامش باشه. چیا توی زندگیتون باشه؟ خب حتما آرامشه، ولی قبلش حتما باید آسایش باشه که منجر به آرامش بشه. یعنی فاکتورهای مالی اقتصادی هست دیگه، یعنی تهش آرامشه است. همه اینا برای آرامشه است دیگه. باید تأمین بشه تا اون اتفاق بیفته. اصولا زیاد هم آدم مثلا بعضیا میگن مالی، من اینقدر توی حسابم باشه، ماهی اینقدر در بیارم آدم خوشبختیم. شما هم همین نظر؟ نه صرفا مالی نیست دیگه. هر حال الان هم کلی آدم هستن این دور و بر از لحاظ مالی است ممکنه تأمین باشن، ولی هزار تا داستان دیگه که تحت کنترلشون نیست ممکنه اتفاق بیفته. از مسائل سیاسی و اجتماعی بگیر تا یه وقتی ممکنه مثلا یه چیز طبیعی خدا داد، مثلا فرض کن بچه‌ش یارو مشکل داره، کلی هم پول داره، ولی یه آدمه احتمالاً آدم خیلی خوشبختی خودش رو نمیدونه احتمالاً. یعنی به نظر شما باید همه چی نسبی دست به دست هم بده که نرمال باشه، بعد خودتون بگید من حس خوشبختی. آره دیگه، ببینید تو دنیا هم همین جوریه دیگه، یه سری شاخص دارن، اون شاخص‌ها رو میاد توی جامعه حساب میکنن، میگن این جامعه مثلا جامعه خوشبختی هست یا نیست. به نظرتون مردم ایران توی کوچه و خیابون رد میشید توی چهرهشون حس خوشبختی میشه ببینید؟ به نظر من نه، نیستن. ما به طور متوسط آدمای خوشبختی خودمون رو حساب نمی‌کنیم. خیلی فاکتورهای دیگه باید اتفاق بیفته تا بعدش برسیم به خوشبختیه، ولی متاسفانه نیست دیگه. شما استرس رو می‌بینید، اضطراب رو می‌بینید، چهره بدون خنده و شادی رو می‌بینید. آره زیاد است دیگه. خیلی ممنون. متشکرم. ممنون. خب الان خوبه. یه جور می‌خواستم این چراغ پشت سرتون معلوم نشه چون بد میفته خودتون. خب الان چطوری بشنوید؟ الان عالیه. فقط خیلی تکون نخورد. نمیتونه. خب بعد نیازی هست دکمه چیزی بگیرم؟ نه فعاله و اینکه صحبت میخواید بکنید اینجوری بگیرید که صدا خوب ضبط بشه. سوالم از شما اینه که تو این سن و سالی که الان زندگی میکنید و موقعیتی که هستید حس خوشبختی دارید؟ آره حس خوشبختی دارم واقعا. بعد حس خوشبختی فکر میکنید الان تو این دوران دارید یا کلن از ابتدای زندگی که نه از ابتدای زندگی، چون تو معنی خوشبختی و آرامش رو درک نکردی هیچ وقت خوشبخت نیستی. زمانی که یه برهه پشت سر میذاری و میفهمی معنای خوشبختی واقعی چی بوده، اون موقع است که میری سمت خوشبختی، اون موقع است که احساسش میکنی با تمام وجودت. درست. بعد اصلا خوشبختی رو توی چی میدونی؟ همین که گفتی آرامشه، حالا آرامش توی چیه به نظر؟
آرامش میتونه همون فکر راحتی باشه که موقعی که سرتا میذاری رو بالش خوابت میبره بدونی که به چیزی فکر کنی. فکر نکنی فردا پول باید برای نه امتحان فکر این دارم. نباشه که فردا چه مشکلاتی سر راهته، فردا قراره چی بشه، یا با ناراحتی گریه یا هر چیزی خوابت ببره. همون که حتی اگه خسته ای ولی یه مغز آروم داری میخوابی، این یعنی آرامش. اگه در طول روزت داری کار روزمره‌ت انجام میدی ولی هنوز لبخند بر لبت داری با اینکه همه سختی‌ها وجود داره، یعنی که تو خوشبختی، آرامش داری. بعضیا فکر میکنن اون آرامش داشتن اینه که اصلا هیچ دغدغه‌ای آدم نداشته باشه، هیچ بدهکاری نداشته باشه، خونه رویاییش زندگی میکنه، شغل رویاییش. ولی میگید شما با مشکلاتی که داری، هر آدم اگه باش کنار بیاد اون آرامش هست. درست؟ زندگی بدون چالش هیچ معنایی نداره و انسان کمالگراست. من اگه امروز این گوشی رو بخرم فردا یه چیز بهتر میخوام. من عکاسم، اگه امروز این لنز خریدم فردا یه لنز بهتر میخوام. پس این کمالگرایی من هیچ وقت استاپ نمیشه، فقط تلاشم بیشتر میشه. خب تو به اون حالا میزانی که کمالگرایی به هم میزانم تلاش داری میکنه و به همون میزان سخت‌تر میشه چیزی که خودت میخوایش و خودت داری قبول داریش میشی. پس باید شیرینی و تلخیش رو با هم بچشی تا بهش برسی. جالب بود. به قول اینکه همون سختیش همون چالشیه که داری براش رسیدن، تلاش کردن. خیلی همین تلاش کردن فکر آره. می‌کنم وای من کاش کمتر میتونستم تلاش کنم که این لنز رو بگیرم، چرا من باید 1 ماه کار کنم. پس این طرز فکر اینه که میتونه اگه به خودتون بقبولید. خب ببین تو میتونی هیچ خواسته نداشته باشی، بگی اوکی من این تخت خواب برام کافیه، یه وعده غذا هم بیشتر نمیخوام. خب اوکی همین که برم تا سر کوچه بیام هم حالمو خوب میکنه، زندگی من همینه. ولی تو میگی نه من دوست دارم برم فلان سفر. خب تو میخوای بری سفر، باید قبول بکنی یه سختی انجام بدی تا به اون شیرینیه برسی. باید بتونی اینو توی خودت درک و هضم بکنی که این سختی، این شرایط براش وجود داره. وقتی قبولش کردی پس اینا رو هم قبول کن. قرار نیست از اول تا آخر شیرینی راه باشه. اون سفر خیلی جالب بود که سفر میتونه چالشایی به همراه داشته باشه و آخرش در کل شیرین میشه و تجربه میشه. من از بچگی فانتزی داشتم اینکه یه تولد بگیرم، خانوادم توش نباشن، فقط دوستان باشن، کلا پارتی کنیم، کل شبو برقصیم تا صبح. و دقیقا بعد از 27 سال که امروزم تولدمه، دیشب انجامش دادم. پس دیگه در بهترین موقع خوشبختی و اینا اومدیم. و اون شب تنها حرفم به همه همین بود که من 15 سالگیم این روز رو تصور میکردم، الان بهش رسیدم. سختیاش چی بود؟ اوکی از فاکتور خانواده باید بگذری، باید تحمل کنی، باید روی پای خودت بیستی، مستقل شی، پولاتو جمع کنی، دوستای خوب خودتو داشته باشی تا به اینجا برسی. اگه همه اونا نگذشته بود الان دقیقاً اتفاق نمیافتاد که من دوست داشتم اتفاق بیفته. چه قشنگ. شاید براش هم تلاش نمی‌کردی، 17-18 سالگی اتفاق بعد میافتاد، شاید به اندازه الان برات شیرین نبود. واقعاً انقدر برام شیرین نبود. یکی از بهترین تولدام بود. اگر بابام برام تولد گرفته بود که کل فامیلو دعوت می‌کرد، من اصلاً اینقدر که دیشب بهم خوش گذشت خوش نمی‌گذشت. به کسایی که دوستشون دارم دورم بودن و با همون چیزایی که دلم می‌خواست انجامش دادم. چقدر خوب. امیدوارم بیشتر اوقات این حس خوبی رو داشته باشید. مرسی. زندگی می‌کنید، شب موقع خواب می‌خواید آماده برای خواب بشید، اون روز فکر می‌کنید آدم خوشبختی بودی؟ من احساس خوشبختی نمی‌کنم. من به گذشته که برمیگردم امکانات امروزی نبود ولی خوشبختی رو بیشتر می‌دیدم، آرامشم بیشتر می‌دیدم. چون که اول که اون صداقتی که اون زمان بود امروز وجود نداره، اون امکاناتی که برای جوونا بود امروز وجود نداره. منم بچه‌هام تحصیل کرده هستم، یه پدری هستم که دیگه میان سال هستم، دیگه اون توانایی فعالیت رو ندارم. میبینم بچه‌های من الان با درس خوندگیشون توی اجتماع الان بیکار هستن و کاری ندارن و ما ناراحت و نگران آیندهشون هستم، چون که دارن سناشون میره بالو. سن که رفت بالا دیگه توقعاتشون هم میره بالو.
الان مثلا به ما خورده میگیرن چرا شما اون زمان مثلا فلان کار نکردی، فلان چیزی نکردی، مولتی میلیاردر نیستی، برای ما مثلا بیاد فلان مغازه رو باز کنید فلان. وقتی میخوام احساس بکنیم که برای بچه‌مون یه کار انجام بدیم باید حرف چندین میلیارد پولی بزنیم. توجه کردید؟ حالا ما یه زمانی توی خانواده زندگی میکردیم، همه احساس میکردیم آرامش داریم، همه احساس میکردیم خوشبختیم، چون که با اون روزه، با اون برنامه، اون امکانات روزو واقعا زندگی لذت بخشی بود. سطح توقعات الان من خودم میگم احساس میکنم افسرده شدم، احساس افسردگی میکنم، احساس غمگینی میکنم، چون که توی اجتماع به هر کسی برخورد میکنم میبینم واقعا جوونا معذرت همشون به یه نوعی گرفتار هستن، همشون مشکلات دارن، ازدواج نمیکنن، نمیتونن ازدواج کنن. خب امروز امکانات ازدواج واقعا خیلی کم شده، ولی متاسفانه اگر تو دادگاهات تشریف ببرید میبینید واقعا آمار طلاق بالا رفته. چرا؟ خب میبینی یه جوونی که امروز کار نداره، حالا میاد یه کاری داره، به هر حال یه حقوق جزئی میگیره، ولی کفاف زندگیش نمیده، با اجاره‌های سنگین. امروز هر جا بخواد، مثلا بابا میخواد بره پایین شهر یه جایی که اجاره بکنه، باید 300 میلیون 10 میلیون بده. حالا درآمدش چنده؟ درآمدش هم 10 تومانه، 12 تومانه. اینو واقعا زندگی نمیتونه بکنن. میرن چای عاشق میشن، یه مدت از زیر یه صف هستن، ولی متأسفانه 6 ماه یا 8 ماه دیگه باعث همین جدایی میشه. ولی وقتی که هر چیز رو اصول باشه، برای دو طرف هم آرامش میاره، هم خوشبختی میاره. الان مثلا ما تو سنین ما چه سفری ما داریم میریم؟ کجا میتونیم بریم؟ بله الان من معذرت خودم الان شاید مادرم 2 سال فوت کرده دیگه، برادرم خونه من نیومده، منم خونه برادرم نیومدم. چرا؟ میبینی که معذرت میخوام دیگه مثل زمان قبل نی. بابا میوه میخوای بگیری، مرغ میخوای بگیری، چیزایی بخوری به خاطر همین میگن بابا نریم، که بنده خدا معذرت اگر رفتیم آقا یه حقوق جزئی میگیره، یک هفته 10 روز از زندگیش عقب هست دیگه. ما هم معذرت توانایی نداریم که بخوام معذرت کنم بریم توی بگیریم یه جای آقا ماری میخواد برای کار، میگن آقا تو سنت بالا به درد ما نمیخوره دیگه. مثلا نیرو جوون میخوان، نیرو جوون هم که به هر حال بچه‌ها که میرن به هر جا میرن کار میکنن، یکی بیمه‌شون دیگه نمیکنن چون که بیمه رفته بالا، میگه آقا بیمه نداریم، ول میکنن میان بیرون، یا میرن یه مدتی هم میرن، به هر حال متاسفانه همه سرخورده میشن و برمیگردن میان تو خونهشون. و حتی به بچه‌هام امروز نمیشه یه کلام کم زیاد بگی. آقا اصلا نمیشه، اصلا واقعیت اصلا نمیشه با بچه‌ها صحبت بکنی، نه به دختر، نه، همشون عصبی هستن، واقعا عصبی هستن، حقم دارن. وقتی بچه دختر من فوق لیسانس گرفته، پسر من فوق لیسانس گرفته، شغلی نیست، کاری نیست، سنش رفته بالا، حالا معذرت بخوام از چه انتظاری ازش داری؟ الان باید ایشون صاحب زن باشه، صاحب زندگی باشه، صاحب برنامه چی باشه، درآمد داشته باشه. آقا توی مملکت ما، من واقعیت میگم، حالا هر چی بخواد هر رقم پخش خود بکنید. یه پرایدی که معذرت 6 تومن شده 300 میلیون، نمیتونه آرزوی پرایدی داره، چجور باید زندگی بکنه؟ نه مورد. حالا یه سوال دارم، اگر شما از نظر اقتصادی اون چیزی که فکر میکردید بودید، بچه‌هام خب از نظر شغلی و درآمد خوب بودن دیگه، اون سوال ازتون میپرسیدم حس خوشبختی. بله من وقت بچه‌ها هم خوشبخت باشن، حتی نش بچه‌های من، بچه‌های دیگران هم مثل بچه‌های من هستن. وقتی بچه‌های دیگران هم خوشبخت، بچه‌های دوستم، بچه‌های رفقا یا نزدیکانم، اونا هم ارزم بزرگتون خوشبخت باشن، منم ارزم خوشحال هستم و نگرانشون نیستم. بله خب باید به هر حال امروز احساس خوشبختی کردن، میگن بعضیا از نظر اقتصادی، ولی باید از نظر اقتصادی در امنیت قرار گرفته باشی. امنیت اقتصادی، وقتی امنیت اقتصادی نداشتی هیچ آرامش نداری و هیچ احساس خوشبختی نمی‌کنی. به خدای مهربان میسپارمتون، شب امن آرامی داشته باشید. به نظر من خوشبختی از چیزهای خیلی کوچیک میتونه شروع شه تا چیزهای خیلی بزرگتر. تعریف‌های متفاوتی برای من داره. مثلا یه پیام ممکنه منو خیلی خوشحال کنه و اون لحظه احساس خوشبختی کنم. به نظر من اصلا خوشبختی چیز آنیه. خب ممکنه مثلا خوشبختی این که توی هدف داشته باشی، توی اون مسیر باشی و اصلا فکر کنی که اگه برسی به هدف خوشبختی. ولی به نظر من یعنی توی اون مسیر ممکنه خیلی اتفاقایی برات بیفته
که تو فکر کنی مسیر خیلی سخته ها، ولی چیزایی رو تو مسیر تجربه کردی که حس خوبی داشته برات. اینکه حس خوبی داشته باشی، رضایت درونی داشته باشی، بتونی با رنج‌هات کنار بیای، به نظر من تعریف خوشبختیه. چون خوشبختی صرفاً شادی مطلق نیست. خوشبختی یعنی که تو از درون میدونی که واقعیت‌ها رو بپذیری، میدونی رنج هست، غم هست، سختی هست، درد هست و همه اینا رو بپذیری. اون پذیرشه به نظر من میشه خوشبختی. آها. مثال ساده‌ترش یعنی همه چی رو روال باشه، اینجوری همین دیگه، نیست همیشه که رو به روال نیست. چون آها. برای هیچ کس قطعا اینطور نیست، چون ما داریم ظاهر زندگی همه رو میبینیم. چون از درون خیلی‌ها خب خیلی با خیلی چیزها دارن مبارزه میکنن که ما نمیدونیم. به نظر من خوشبختی یعنی این که بپذیری واقعیت‌ها رو، رنج‌ها رو و بتونی با رنج‌هات زندگی کنی. به نظر من این معنی خوشبختیه. چون باعث میشه که همیشه ناراحت نباشی دیگه. میگم معنی ظاهریش اینه، یعنی همیشه شاد و خوشحال باشی. خب شادی هم به قول مجتبی شکوری عدم غم که نیست. شادی کنار اومدن با غمه و کنار اومدن با غم و شادی به نظر من تعریف خوشبختی میشه. آره، صرفا داشتن یه چیز خاص نیست، مثلا یه ماشین خوب، یه خونه بزرگ، چون ممکنه اونا رو داشته باشی ولی حالت اونا خوب با اونا خوب نباشه. آها. پس اینجوری هم نمیشه بگیم که آخر عمر از یکی بپرسی خوشبختی یا مثلا بدبخت. آره. میتونه توی مسیرم هزاران احساس خوشبختی. آره، میگم با چیزای خیلی کوچیک. الان من اومدم شیراز احساس خوشبختی میکنم. یه هوا کی احساس خوشبختی نمیکنه. آخه شیراز واقعا زیباست. من احساس خوشبختی میکنم تو شیراز الان. تو این یه هفته خب چون حالم خوب بوده. آره. این حال منو تغییر داده، عوض کرده. به این مثلا دیدم مثلا سفر مثلا به شهرهای زیبایی مثل شیراز نشون میده که آقا چقدر چیزای قشنگ هست تو دنیا که ما مثلا با چیزهای دیگه داریم مثلا بدترش میکنیم، زندگی برای خودمون سخت‌تر میکنیم. ولی میتونیم با یه سفر ساده یه هفته خوبی داشته باشیم. آره دقیقاً. خیلی هم عالی، ممنون از شما. امیدوارم همیشه خوشبخت باشید و احساس خوشبختی بکنید در تک تک لحظات. خب قطعاً آره، چون خیلی جاها من شنیدم که میگن توی ایران خیلی وقتا خیلی جاها من توی ایران شنیدم که یکی میاد میگه که آقا نه من حس خوشبختی ندارم، ولی و نه کار هست واسه من نه شغل هست، ولی خب کسی که دنبال کار باشه، من همیشه میگم هر جای از جهان که باشه دنبال کار که باشه، خب قطعاً باعث پیشرفتش میشه و هر جایی که باشیم دست خودمونه که چجوری بخوایم خوشبخت باشیم یا نباشیم. از نظر کاری و از نظر کاری، درآمد، تفریح. من به نظرم توی ایران هیچ جایی به اندازه ایران نمیشه تفریح بکنی. هیچ جای دنیا به اندازه ایران نمیشه تفریح بکنی. فقط باید راهشو بلد باشی. با اون تفریح هم نیاز به درآمد و نیاز به درآمد داره که درآمدم گفتم که کسی که دنبال کار باشه، یه بنده خدایی بود من یه حرف خیلی قشنگی بهم زد، گفت هر کاری که انجام بدی سود داره، تنها کاری که سود نداره کار نکردنه. بری داخل خونه بشین هیچ کاری نکنی. این نظرم. خب این درآمدی شغلی. به نظر اون حس خوشبختی که گفتی برای همون کار و درآمده، یعنی تو درآمد و کار شما وقتی کارتو داشته باشی درآمدت هم داشته باشی، خب قاعدتاً اون کار و درآمدت یکی از هدفهای زندگی دیگه. شما وقتی به سمت اون هدفها پیش بری، هر کسی یه زندگی روال و نرمال اینه که شما هدف داشته باشی و به سمت اون هدفها حرکت بکنی. و به نظر من اینه که خب وقتی شما به سمت اون هدفات حرکت بکنی یعنی زندگی خیلی نرمال و خفنی داری. درست. بعد این گفتی حس خوشبختی رو حالا توی چی می‌بینی؟ حس خوشبختی که می‌بینم که خب توی یکی از بیشترین حس خوشبختیه که دارم این که پیش خانواده‌ام دارم خیلی خفن زندگی میکنم. یکی از ایناش اینه. یکی دیگه‌اش اینه که انقدر سلامتی بدنم کامله که هر کاری که دلم بخواد انجام میدم. یکی دیگه‌اش اینه که پیش رفیقام. یکی دیگه‌اش اینه که درآمدمو دارم به هدفایی که میخوام یکی یکی میرسم. درست. خیلی هم این آخرین ویدیویی است که ما داریم در مورد این موضوع صحبت میکنیم. شکسپیر تو هملت میگه خوشبختیم از اینکه بیش از حد خوشبخت نیستیم. روزگار ما رو روی تاج سر خودش قرار نداد، اما زیر پاهاش هم له نکرده. بعضیا مثلا هر موقعیت هم داشته باشن بالاخره یه آدمایی هستن که خوشبخت‌تر از اونها هستن، یکی هم هستن که دیگه خیلی حسرت اون میخوره. دوستت شاید حسرت زندگی تو رو میخوره، تو یه حسرت زندگی یکی دیگه رو بخوری.
ولی من اینو همیشه میگم، من میگم این که ما خوشبخت باشیم و من یه حس خوب به شما بدم، قطعاً شما هم یه حس خوب به من میدی و ما همیشه بگردیم توی حس خوبمون دنبال طرف مقابلمون، نباشه بیام برم بگم خب این داره فاز منفی میده، بگردم دنبال اون حس خوب داخلش که داره بهم حس خوب میده. از همه حس خوبه، همه یه حس خوبه دارن، مهم اینه که من از چه دیدگاهی به اون طرفم، به اون کارم، به اون هدفم نگاه میکنم. درست، خیلی هم عالی. ممنون از شما. قربان شما. متشکرم. شما.